زاد مبارک، زاد روزت مبارک. سلام ای نکوترین آفریده ها، سلام نازش و نوازش خدا، سلام ای پیام جاودان زندگی، سلام ای دریا، سلام ای یگانه رستگار، یگانه پارسا، یگانه یار، سرود افتخاری روزگار. سلام ای نکوترین آفریده ها، سلام ای شتاب عمر، ای فردا، سلام ای دریا، ای نکوترین آفریده ها. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پرفیض شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح افزا، آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر صحنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، صمیمانه تبریک و مبارک باد میگوییم و ما نیز به شادی و خرسندی شما هم شریک هستیم و امروز شام زندگی را با شادی و سرور استقبال میگیریم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک، خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی حسن آغاز می بخشیم. باعث تبریکاتی و شادباشی است که در این لحظه های فرح بخش شاه پسر خاندان محمد جان پروین جشن مولود دارند. محمد جان، شما را با بهار یک سالگی عمرتان صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند پدرتان پروین، مادرتان دردانه و کل پیوندان نزدیکان اهل خاندان صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز بی خزان، طاوله بلند و خوشی های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند محمد جان، یک سالگی تو را بدیدیم شاد باش، 100 سالگی تو را ببینیم ای کاش، 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولودی تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد محمد جان، تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر و تکیهگاه در روزگاری، زی تو داریم همه امیدواری، چون آمد در جهان شادی بیاری. زادروز مبارک باشد محمد جان دوسترویک خاندان، میلاد عمر به شما و اهل خاندانتان مبارک باشد. شما را ما نیز تبریک و تهنیت میگوییم، برایتان بهترین رنگینی های بیغش کودکانه را آرزو داریم. محمد جان، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بهار رساند. در روزی تولدت محمد جان، 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز مبارک باشد. اینک برای باز هم خوش و خاطرمان گذشتنی این شام زادروزی ترانه چون ارمغان تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. طفل زیبای شما کلام شود کلام شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. کلام شود کلام شود، فرزندی با ایمان شود. کلام شود کلام شود، فرزندی با ایمان شود. دانه
داننده قرآن شود کلام شود کلام شود داننده قرآن شود کلام شود کلام شود چون حافظ و خیام شود مانندی بابا جا غفور نابیغی ایام شود این طفل دانای شما چون حافظ و خیام شود مانندی بابا جا غفور نابیغی ایام شود کلام شود کلام شود بچه مکتب خوان شود کلام شود کلام شود بچه مکتب خوان شود رهبری دانایان شود کلام شود کلام شود رهبری دانایان شود کلام شود کلام شود کلام شود با فضل و با حکمت شود کلام شود کلام شود با فضل و با حکمت شود یک مردی با حرمت شود کلام شود کلام شود یک مردی با حرمت شود کلام شود کلام شود این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود داننده قرآن شود کلام شود کلام شود داننده قرآن شود کلام شود کلام شود مبارک باد شما را جشن زادروز شما زیباترید زیبا در این روز تمنا میکنیم با قلبی سرشار شما را باد عمر خوش مددگار با چنین بیت تبریکاتی محمد جان پروین شما را تبریک و تهنیت میگویند بابایتان سلطان قل بیبیتان صباحت و پیوندان و نزدیکان خویش و تباران اهل خانواده خویش و اقربا صمیمانه شاد باش گفته برایتان تمام خوشی های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند محمد جان هر کی باشی آدمی ارزنده باش گل برین با چهره پرخنده باش هر کی گیرد نامی نیکت بر زبان بخت شو اقبال شو پاینده باش زادروز مبارک باشد محمد جان آسایش عمر ما شماید در رشته مهر ما وفاید در هر نفس شما با ماید در دیده و دل همیشه جاید زادروز مبارک باشد محمد جان شیرین همیشه گلفیشان باشی به آن حسن و به آن عقل رسا کوکب نشان باشی خدایارت همیشه باشد و پیران مددگارت نبینی ذره غم را عزیز مردمان باشی زادروز مبارک باشد محمد جان برایتان بهترین سعادت زندگی و روزگاری آسوده تن صحت و تمام خوشی های زندگی را تمنا داریم آرزو میکنیم یک شخصیت بزرگ به وایه برسی و نام برداری والدین و اهل اولاد بگردی
мавлуди накӯ муборак бошад. орзумандем ки шоҳбайти ғазал бошӣ, ба хони зиндагонӣ беҳтар аз қанду асал бошӣ. мавлуд муборак бошад. муҳаммадҷон, ҳарчи мақсуди дилат бошад диҳад парвардигор. гар ту як бошӣ, худованд бидиҳад ҳазору сад ҳазор. зодрӯз муборак бошад. бо чунин байти табрикотӣ босам таронае чун тӯҳфаи зодрӯзӣ тақдиматон мегардад. пазиро бошед. ای پسرم هستی چون بال و پرم در این دنیا برای من قیمت زیدور و گوهرم. ای پسرم هستی چون بال و پرم در این دنیا برای من قیمت زیدور و گوهرم. تو میوه‌ای عمری منی، شیرین سی شهد و شکری. تو میوه‌ای عمری منی، شیرین سی شهد و شکری. جانی پدر برای من از جان و دل شیرین تری. جانی پدر برای من از جان و دل شیرین تری. سلام ای پسرم هستی چون بال و پرم در این دنیا برای من قیمت زیدور و گوهرم. خنده هایت درمان من، گریه هایت بر جان من. خنده هایت درمان من، گریه هایت بر جان من. روی تو در پیشی نظر چون خورشیدی تابانی من. روی تو در پیشی نظر چون خورشیدی تابانی من. ای پسرم هستی چون بال و پرم در این دنیا برای من قیمت زیدور و گوهرم. ای پسرم هستی چون بال و پرم در این دنیا برای من قیمت زیدور و گوهرم. بینندگان ارجمند و صاحب جشنان گرامی قدر، مبارک جشن زادروزت. چون این روزی فرح روزت
فراموش ناپذیر باشد، همه روزت چون امروزت. بله، امروز و هر روزتان خوش باشد و فراموش ناپذیر. بگذار چه آرزو و مقصودی که در قلب می پرورید خداوندی متعال عملی بگرداند. همیشه در قلب شما سرشار مهر باشد، محبت باشد، مالامال نیکی و نکوکاری. میدانید زندگی کوتاه است و پایان آن نامعلوم. پس سعی و تلاش کنید محبت بورزید تا محبت ببینید. برای عملیگردی آرزوهایتان قدم بردارید. هر روز کمی بیشتر از دیروز امیدوار، قطعی و با تلاش و با اراده قدم زنید. آینده کتابی است که امروز می نویسید. پس کتاب زندگیتان را زیبا بنویسید. پس همیشه زیبا باشید. بله عزیزان، هر قدمی که امروز به سمت آرزوهایتان برمی‌دارید شما را یک قدم از پشیمانی فردا دور می کند. امروز و هر روز و هر شامتان به خیر و شادی و پر از موفقیت و سرور و شادمانی ها باشد. با چنین تمنیات های نیک بینندگان عزیز، ما نیز با شما خداحافظی میکنیم. پی خدمت شما قرار داشتیم. راوی برنامه من دلفروزی حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. زاد روز مبارک. زاد روز